الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله. اما بعد، برادر سوال کرده اند که یک کسی هست، ملا هست یا کسی دیگری به اونها می گفته است که به طاق نماز خواندن این مکروه تحریمی هست، یعنی به حرام نزدیک است. آیا این سخن درست است یا نیست؟ البته بارک الله فیکم، این سخن درست نیست و این سخن باطل است و هیچ دلیل به این سخن وجود ندارد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سر لوچ هم نماز خوانده اند و البته در عرف عادت عرب این بود که عادتا در سرهایشان رومال عربی که امروز است این هست، با نقال یا که حنکه می‌کردند از زیر جاغشان، یا که سله می‌پوشیدند، یا که توقی می‌پوشیدند قلنسوه، یا که سر لوچ هم می‌گشتند. در بعضی حالات رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سر لوچ هم نماز خوانده اند. پس در نماز سرپوشیدن این سنت نیست. این سنت نیست. این یک آدابی است که از عرف عادت گرفته شده است، یک عملی که از عرف عادت گرفته شده است و کسی که رو مکروه تحریم میگه این غلط میکند، بارک الله فیکم، و خطا میکند و در دین الله به علم سخن کرده است. این البته گناه بینایت بزرگ است. در دین الله به علم صحبت کردن بینایت گناه بزرگ است. و امروز سبحان الله بسیار کسایی که خود را دام الله میگند یا که به همون علم و معرفت نسبت میدهند، سخنهایشان میبینید که هیچ ربط به حقیقت ندارد و مشغول به سفسطه‌گویی هستند و مشغول به خرافات نشر کنی هستند. اینها عادتا شاگردان صوفی هستند. مذهب صوفی ها همین است. مذهب صوفی هایی که به شرک مشغول هستند، در تاجیکستان هم اکثر صوفی ها را میبینید که به قبر پرستی و اولیا پرستی و ایشان پرستی، شکم پرستی و وسیله و توسل و قبر و غیر مشغولند. اینها مردم را به طاقی و سله و به با 2 انگشت خوردن و 3 انگشت خوردن و غیر ذلك مشغول کردند و از توحید مردم را دور کردند و هیچ سخنی از توحید نمیزنند. برادرم و دوستی بزرگم، بارک الله فیکم، به شما نصیحت من این است که موحد باشید و از هر انسان ها دین خود را نآموزید. العلم دین فانظروا من اين تأخذون دینکم. علم دین است، بنگرید که از کجا دین خود را میگیرید. دین خود را از هر انسان نگیرید، دین خود را از علما گیرید، از طالب علم گیرید که به شما حقیقت را نقل میکند. بارک الله فیکم.